اصلا چی شد که دلم خواست این ویدیوها رو ضبط کنم رو میخوام همین اول بگم. وقتی آدم خودش چیزی رو با همه وجود تجربه میکنه، با چیزی که فقط شنیده خیلی فرق میکنه. روزگاری که به من گذشت، فراز و نشیبایی که ازشون عبور کردم و تجربه هایی که برام ساخته شد، یه دلخوشکنک شیرینی همراه داشتن. من از بچگی عاشق شنیدن قصه ها و افسانه ها بودم و هر بار در مسیرم یکی از این قصه ها متناسب با موضوع اون روزگار من مرهم دلم شد. با نکته و حکمتی که درونش بود و پیامی که از اونها به یادم می اومد، دلم رو گرم و امیدم رو زنده نگه می داشتن. در وقت تنهایی و بیپناهی، در بیمهری ها، در از دست دادنهای عمیقم، وقتایی که از بدخواهی بدتینتان دلم می گرفت و سایر وقایع به ظاهر تلخ مرسوم دنیا. من با قصه ها عجینم. عاشق خوندن کتاب بودم از بچگی. عاشق قصه های پری ها و افسونگرها، شاه دخت و شاهزاده ها، عاشق افسانه های قدیمی، جادوها و معجزه ها، قصه پهلوانان و اسطوره ها و خلاصه هر چیزی که منو به سرزمین خیال و تجسم و اون دور دورا ببره رو دوست دارم. اون لحظه رو با اون آدم ها و موجودات سپری کردن برام خیلی دلپسند و روح نوازه و همیشه یک جایی این قصه ها سر به زنگاه ها پیامشون برام به کار اومده. خودم رو در موقعیت اون داستان دیدم و سرانجام ها نوید نور داشتن. همین باعث شد دیگه قصه ها برای من فقط سرگرمی نیستن، مرهم روح و راهنمای سفر و امید بخش شدن. آنچه من از خواندن دریافت کردم و احساس خوشی که برام داشته رو همراه با صدام به جهان برمیگردونم تا حلقه‌ای در زنجیره بشارت قصه ها و اعجازشون برای هر کسی که میشنوه باشم. از ناماشنایی شروع میکنم که همه ما اسمش رو شنیدیم و یک کلیتی هم در مورد ماجراهاش میدونیم. داستان 1001 شب و بانوی همه قصه ها شهرزاد. آنچه میدونیم اینه که شهرزادی زمانی 1001 شب برای شهریاری قصه گفته. اما چرا این کارو کرده؟ اصلا چی شده که شهرزاد شروع به قصه گفتن کرد؟ و چرا 1001 شب؟ آیا هر شب و هر شب پیوسته قصه گفت؟ اون قصه ها در چه موردی بودن؟ و هدفش از این کار چی بود؟ شروع این داستان به قبل از قصه گویی شهرزاد برمیگرده، به واقعی که باعث خلق این 1001 شب شگفت‌انگیز شد. شهریار و شاه زمان دو برادر و پسران پادشاه ایران بودند و هر کدام بر ملکی حکمران. میدونم که شهریار مرد خوب و آدم حساسی بوده. میدونم که مادر نامهربان و سنگدلی داشته و میدونم که عاشق زنش بوده و به بانو اعتماد بسیار داشته. اونقدر که وقتی زنش بهش خیانت میکنه اون نمیتونه از این ماجرا گذشت کنه و آتش خشم شعله ور میشه و انتقام خودش رو با کشتن زنش شروع میکنه. بعد تمام زنان حرم سرا رو میکشه. این سیل خروشان آرام نمیشد و بعد شروع میکنه هر روز دختری زیبا رو به زنی گرفتن و روز بعد به کام مرگ فرستادن، با این توجیه که دیگه به زنی فرصت خیانت به خودش رو نده. شهریار آسیب دیده بود و داشت به همه آسیب میزد و چون قدرت داشت و میتونست چیزی جلودارش نبود. این ماجرا چند سال طول کشید. کار به جایی رسیده بود که خیلی از مردم یا دخترانشون رو برمی داشتن و از شهر فرار میکردن یا اونها رو ناقصشون میکردن. شهریار فقط دختران سالم و زیبارو رو میخواست. شهر از وجود دختران خالی شده بود. مردم خشمگین و به سطوح آمده بودند و در شرف شورش بودند. وزیر شهریار مرد خوب و با تدبیری بود و وظیفه پیدا کردن زنان روزمره شهریار به عهده او بود.
دارویی که برای درمان و علاج به دنبالش میگشت در دامان خودش بود. همه چیز از اینجا شروع شد. وزیر 2 دختر داشت. توی همچین شرایطی دختر بزرگ وزیر اعظم پا پیش گذاشت و داوطلب درمان شهریار شد. دختری با کمالات، زیبا و مدبر که پدرش از اینکه مبادا او هم به تیر خشم شهریار کشته شود بیمناک بود. شهرزاد به پدرش گفت من رو به عقد شهریار در بیار. یا میمیرم یا همه رو نجات میدم. آیا شهرزاد عاشق شهریار بود؟ نمیدونم. یا دلش برای مردم و کشورش میسوخت؟ شاید. اما میدونم شهرزاد به قدرت خودش برای حل این مسئله با جادوی قصه ها و توانایی قصه گویی خودش باور داشت. شهرزاد باور داشت که قصه ها میتونن جان آدم ها رو نجات بدن. حتما اون خودش هم از این مسیر عبور کرده بود. شهرزاد خواهرکی داشت دنیازاد. شب ازدواج قبل از به حجله رفتن با شهریار از اون فرصت میخواد تا قصه ای رو برای خواهر کوچکترش تعریف کنه. آخرین قصه قبل از خواب را. دنیازاد به حضور شهرزاد و شهریار میاد. شهرزاد قصه رو شروع میکنه با آب و تاب فراوان، اما تمومش نمیکنه و به بهانه طلوع صبح قصه رو تو اوجش قطع میکنه. شهریار که مجذوب قصه شده بود و دلش میخواست باقیشو بشنوه، به شهرزاد شب دیگری فرصت میده تا قصه رو برای دنیازاد تموم کنه. شهرزاد هوشمندانه قصه ها رو در دل همدیگه میبافه و پایان هر قصه‌ای شروع قصه دیگری میشه و ماجرایی در دل ماجرای دیگه خلق میشه. از جایی به بعد دیگه دنیازاد کنار میره و شهریار تنها شنونده قصه های شهرزاد میشه. این ماجرا حدود 3 سال طول میکشه. شهرزاد حدود 3 سال که 1001 شب میشه هر شب برای شهریار قصه میگه. در طول این زمان 3 بار باردار میشه، 3 پسر به دنیا میاره و هر شب حتی بعد از وضع حمل به قصه گفتنش ادامه میده. سرنوشت یک ملت گروه این قصه ها بود و سرنوشت خود شهرزاد هم. نمیتونم براتون وصف کنم که در جایگاه شهرزاد بودن چه حسی داره. شاید او بارها از ترس تا دم مرگ رفته و برگشته. از اینکه 1001 شب بتونی بی وقفه قصه بگی و حواست باشه قصه ها تکراری نباشن، چون شهریار حافظه بسیار خوبی داشت. از یه جایی به بعد از ترس تکراری شدن قصه ها شهرزاد به کمک خواهر و پدرش سعی کردن قصه های گفته شده رو مکتوب کنن. پدر شهرزاد سفر زیاد میرفت. از کشورهای دیگه و ملل دیگه براش قصه جمع میکرد و میآورد. بیشتر این قصه ها از ایران و هند و بغداد اومدن. شاید شهرزاد اگر مجبور میشد میتونست از خودش هم قصه بسازه، ولی اون قصه گو بود، نه قصه ساز. اینو لحظه ای نمیشه فراموش کرد که جون شهرزاد و خانواده‌اش چقدر تو تمام این مدت در خطر بوده. مادر شهریار چشم دیدن شهرزاد را نداشت. کافی بود پای شهرزاد جایی بلغزه و سیاستمدارانه بودن ماجرای قصه‌گویی جایی به وضوح مشخص شد و همه چی تمام میشد. شهرزاد تحت یه همچین فشارهایی به قصه گفتنش ادامه داد. و مهمتر از همه مفاهیمی بود که شهرزاد در لابلای قصه های کوتاه و افسانه های دیو و پری سعی می‌کرد به شهریار منتقل کنه. قصه ها فقط حواس پرت کن و سرگرمی شهریار و راه نجات مردم از مرگ نبودن. قصه ها درمان بودن. شهرزاد قصه هاشو با دقت انتخاب می‌کرد. افسانه هایی که رمز آگاهی داشتن. شب به شب قصه به قصه شهریار داشت مسیر درمان خودش رو طی می‌کرد. هر دردی دوره درمانی داره. درمان شهریار هم 1001 شب طول کشید. اون یک روز بیدار شد و دیگه دردی نداشت، نفرتی نداشت.
تاریکی با نور از میان رفت و قلب شهریار بار دیگر درخشید. قصه ها رسالت خود را انجام داده بودند و به نرمی و آرامی جان و روح شهریار را صیقل داده بودند. روح شهریار شفا یافت. در پایان 1001 شب شهریار خبر جشن ازدواجش با بانوی محبوبش رو به مردم داد. شهرزاد و شهریار هرگز مراسم ازدواج نداشتند. با ایده هر شب با زنی ازدواج کردن و روز بعد کشتنش فرصتی برای جشن گرفتن نبود. اما شهریار بعد از 3 سال ازدواج خودش رو با شهرزاد جشن گرفت و سراسر ملک شهریاری در شادی حقیقی قرار گرفت و گویا تمام اون سرزمین شفا گرفت. و کاش اونها تا ابد در کنار هم به خوبی و خوشی زندگی کرده باشن. این داستان شهریار نبود. حتی در مورد شهرزاد هم نبود. در مورد قصه ها بود. قصه هایی که میتونن جون آدم ها رو نجات بدن. قصه هایی که میتونن درمانگر باشن. قصه هایی که جادو میکنن و قلب و روح شنونده هاشون رو با نور آگاهی شفا میبخشن. قصه ها حقایقی هستند که به صورت افسانه و داستان بیان میشن. اگر شما هم مثل من عاشق قصه هستی، با من همسفر سرزمین قصه ها باش.